الان شبکه امام حسین داریم برای شیرازی اینا، میگم آقای شیرازی مثلا حالا مخالفت میکنید باش نمیدونم، حالا بیشتر صحبتایی که میکنن خودشون یا کسای دیگر راجع به دین میگن، راجع به شیعه میگن، شعائر اهل بیت میگن، در اربعین مردم رو دعوت میکنن به سوی کربلا، نمیدونم با حکومت دجالیه مخالفت میکنن. حالا شاید ایراداتی باشه ولی خب بیشتر شعائر دین رو دارن عرضه میکنن که مردم رو به سمتش آقای خامنه‌ای هم حرفای بد نیست، آقای خمینی هم تمام حرفاش بد نبود. آقای خمینی حرفای خوب خیلی زیاد داره، مردم را دعوت به تقوا، به زهد، به یاد خدا میکرد. مثلا ماه رمضان روزه بگیرید. خب آره اونطوری نبود که همه حرفاش دروغ باشه. حالا اینهایی که ما داریم میبینیم یعنی حدیث میخونن و مردم میگن که زمین مثلا در اسلام اصلا حدیث نمیخونه. صادق شیرازی اصلا حدیث نمیخونه. صادق شیرازی میگه شما باید از من تقلید کنید. او میگوید که کلام من بر مردم حجت، نه کلام اهل بیت علیهم السلام. و اگر شما فکر کنید این کفر بالله است. کسی که میگه کلام من حجت، مردم پیروی کند، کلام اهل بیت علیهم السلام حجت نیست، یعنی این کافره دیگر، مسلمان نیست. و تمام مراجع شما این رو میگن. سیستانی، آقای وحید خراسانی، همگیشون همین رو میگن کلام اهل بیت علیهم السلام حجت نیست، کلام ما حجت. خب اینا مسلمان این حرفو میزنه؟ شما به من بگو آدم مسلمان این حرفو خب اینا میگن دیگه این حرفو اصلا مرجعیتشون نمینه. اگه این حرفو نگن مرجع نیستن. و مثلا از امیرالمومنین هم میگن که هیچ زندانی سیاسی نداشتن، نه پیغمبر نه امیرالمومنین، هیچ زمینی نفروختن در دوره حکومتشون، ولی اینها دارن زمین میفروشن. زمین هر کی آباد کرد برای اونه، 1 متر 100 متر هر چیز تونستی آباد کنی مالک هستی. دولت حق فروش زمین رو نداره. اما همین صادق شیرازی ببین اعتقاد به انقلاب داره، اعتقاد به ولایت فقیه داره، اعتقاد به حکومت اسلامی داره. این فقط دلش از اینجا سوخته که حکومت به اینو داداشش نرسیده، به آقای خامنه‌ای و خمینی رسیده. خب اینا کدام این اختلاف جوهری با خمینی نداره، با خامنه‌ای. اینا همون چیزایی که خامنه‌ای و خمینی قبول داره، اینا هم قبول داره. خامنه‌ای و خمینی اعتقاد به ولایت فقیه داره، اینا هم داره. اونا هم اعتقاد به انقلاب داره، اینا هم دارن. حکومت اسلامی هر دوشون قبول داره. اینا فقط آمدن مثلا به این که اصل کتاب را مثلا آدم قبول داشته باشه. این کتاب صحیح بخاری درسته؟ این اصل صحیح بخاری را ما قبول بکنیم، بعد بگیم که این جلدشه، مثلا شما چرا زرد نوشتهش زرد رنگ، این باید نوشتهش سرخ رنگ می بود. بیاین به این بحث بکنیم. این جنگ ایشان با خامنه‌ای بر سر اینه، بر سر جزئیات نه بر سر اصل مسئله.